داستان نادرشاه افشار، اون قهرمان افسانه ایران، از یه روز ساده تو سال 1100 شروع میشه. توی یه روستای دور افتاده در خراسان یه پسر بچه به دنیا اومد که قرار سرنوشت یه ملت رو عوض کنه. نادر پسر ایل افشار از همون بچگی با سختی دست و پنجه نرم کرد. پدرش رو زود از دست داد و مجبور شد مرد خونه بشه. اما کی فکرشو میکرد این پسر بچه یه روز بزرگترین پادشاه ایران بشه؟ نادر و مادرش توی فقر و سختی بزرگ شدن. مادرش به خاطر فشار زندگی نادر رو از همون کودکی به یادگیری فنون رزمی و سوارکاری تشویق کرد. نادر از همون بچگی هوش و جرأت زیادی از خودش نشون داد. وقتی نادر به جوانی رسید دیگه زندگی عادی براش کسل کننده بود. وارد خدمت نظامی شد و کم کم خودش رو توی میدون جنگ نشون داد. اون روزا ایران توی بدترین شرایط ممکن بود. افغانها صفوی‌ها رو شکست داده بودند و پایتخت ایران یعنی اصفهان سقوط کرده بود. نادر اما آرزوی بازگردوندن شکوه ایران رو تو دلش داشت. یکی از اولین مأموریت‌های نادر جنگ با راهزنایی بود که به روستاهای خراسان حمله می‌کردند. نادر توی این جنگ‌ها شهامت و قدرت فرماندهی خودش رو به رخ کشید. نادر با یه ارتش کوچیک شروع به جنگیدن با اشرف افغان کرد. تو نبرد مهم دامغان چنان شکستی به افغان‌ها وارد کرد که صدای پیروزیش توی تمام ایران پیچید. نادر شاه طهماسب دوم صفوی رو دوباره به تخت سلطنت برگردون. اما وقتی دید طهماسب نمیتونه از پس اداره کشور بر بیاد، خودش زمام امور رو به دست گرفت. تو نبرد دیگه ای نادر تونست اصفهان رو آزاد کنه و اشرف افغان رو مجبور به فرار کنه. این پیروزی ها نادر رو به عنوان منجی ایران به مردم معرفی کرد. حدود سال 1148 نادر رسما تاجگذاری کرد و شد نادرشاه افشار. تاجگذاری در دشت مغان انجام شد و نادر با حمایت سران ایلات و قبایل پادشاهی خودش رو اعلام کرد. دوران پادشاهی نادر با اصلاحات بزرگ شروع شد. اون مرزهای ایران رو دوباره گسترش داد و نظم رو به کشور برگردوند. سال 1152 نادر با یه ارتش عظیم راهی هند شد. محمدشاه گورکانی پادشاه هند نمیتونست جلوی ارتش نادر مقاومت کنه. نبرد کرنال نقطه اوج این لشکرکشی بود. نادر با پیروزی قاطع دهلی رو فتح کرد و گنجینه‌های عظیمی مثل الماس کوه نور و دریای نور رو به ایران آورد. اما نادر توی هند با مردم عادی هم مهربون بود و تلاش کرد نظم و امنیت رو حفظ کنه. بازگشت نادر از هند با کاروانی از طلا و جواهرات باعث شد اقتصاد ایران دوباره رونق بگیره. میدونستید نادرشاه افشار اون فاتح بزرگ و بی‌رحم عاشق یک زن ارمنی شد که همون عشق باعث شد جنگ‌ها و سیاست‌های ایران تغییر کنه؟ این داستان نه یه افسانه است، نه یه روایت از کتاب‌های داستان، بلکه واقعیتیه که تاریخ کمتر بهش پرداخته. پس با ما بمونید تا بریم سراغ این عشق ممنوعه و پر از ماجرا. نادرشاه، این مرد آهنین و فاتح بی‌بدیل تاریخ ایران، کمتر کسی فکر میکنه که روزی اسیر جادوی عشق بشه. همه فکر میکنن که نادر فقط با خون و جنگ و شمشیر زندگی کرده. اما یه روز توی دیدار عجیب با دختری از تبار ارمنستان تمام زندگیش زیر و رو شد. داستان از جایی شروع میشه که نادرشاه در یکی از لشکرکشی‌هاش به ارمنستان با دختری به نام آنا آشنا میشه. آنا یه دختر ارمنی خوشچهره بود که زیبایی و هوشش دل نادر رو برد. نادر که همیشه به دنبال قدرت و پیروزی بود، یه دفعه احساس کرد که این بار قدرت و پیروزی توی چشمای این دختر نهفته است. اون موقع
همه جا حرف از این بود که نادرشاه عاشق شده، ولی این عشق اصلاً شبیه عشقای معمولی نبود. نادر که عادت نداشت جلوی هیچ کس سرخم کنه، تو این ماجرا طوری رفتار کرد که انگار قلبش تسخیر شده. ولی چرا نادر باید دل به دختری از قومی بزنه که همیشه با ایرانی ها در حال جنگ و ستیز بودن؟ در همینجا که تو داری دکمه سابسکرایب رو میزنی تا عضو کانال ما بشی، باید بگم که آنا زنی نبود که فقط با زیباییش نادر رو مسحور کنه، بلکه هوش و سیاستش هم بی‌نظیر بود. توی دربار آنا به یکی از مشاورین غیر رسمی نادر تبدیل شد. حتی توی برخی تصمیم‌های نظامی آنا بود که نادر رو راهنمایی می‌کرد. به خاطر عشق نادر به آنا، خیلی از مردم ارمنستان که تا قبلش دشمن ایران بودند کم کم به نادر اعتماد کردند و حتی حاضر شدن باهاش متحد بشن. بعد از مدتی که عشق نادرشاه به آنا در دربار پیچید، حسادت و دشمنی ها شروع شد. فرمانده ها و مشاورای نادر که نمیتونستن تحمل کنند یه زن ارمنی اینقدر قدرت و نفوذ داشته باشه، کم کم شروع به دسیسه چینی کردن. اونا نقشه های پنهانی کشیدن تا آنا رو از چشم نادر بندازن. بعضی ها حتی شایعه هایی ساختن که آنا جاسوس ارمنی است و قصد داره اطلاعات مهم رو به دشمنان نادر لو بده. نادر که به عقل و درایت آنا ایمان داشت، اول به این شایعات اصلاً توجهی نکرد. ولی وقتی این شایعات به گوش لشکریانش رسید و درگیری‌های داخلی و بی‌اعتمادی‌ها زیاد شد، نادر هم شروع کرد به شک. این شک‌ها و دسیسه‌ها باعث شد نادر به عنوان پادشاهی که به شدت بی‌اعتماده به همسرش شک کنه و حتی تصمیم بگیره که اون رو تحت نظر بگیره. اینجاست که عشق پرشور نادر به یه تراژدی تبدیل میشه. در اوج شک و تردید، یکی از فرمانده‌های وفادار نادر که به خاطر سیاست‌های آنا توی دربار بی قدرت شده بود، نقشه‌ای کشید تا به این داستان پایان بده. اون به نادر گزارش داد که آنا در حال برنامه‌ریزی برای خیانته. در نهایت نادر که دیگه نمیتونست بین عشق و سیاست تصمیم بگیره، دستور داد آنا رو به اتهام خیانت زندانی کنن. حتی نقل شده که خود نادر در لحظه آخر پشیمون شد و میخواست آزادش کنه، ولی دیگه دیر شده بود. آنا توی زندان بدون محاکمه به سرنوشت تلخی گرفتار شد و جونش رو از دست داد. مرگ آنا تأثیر عمیقی روی نادر گذاشت. گفته میشه بعد از این ماجرا نادرشاه که دیگه هیچ وقت مثل قبل نبود، اعتمادش به اطرافیانش کم شد و خشمش بیشتر. بعضی از نوارخان میگن که این اتفاق یکی از دلایل اصلی تغییر رفتار نادر و تبدیل شدنش به شاهی بی‌رحم‌تر توی سالهای بعد بود. اگر از این ویدیو خوشت اومد، کانال ما رو سابسکرایب کن و ویدیو رو لایک کن، جای دوری نمیره. طبق روایت مورخان، زمانی که نادر برای رسیدگی به یکی از شورش‌ها به خراسان رفته بود، جمعی از سردارانش در دل شب به چادر نادر حمله کردند و نادرشاه فاتح بزرگ ایران زمین رو کشتند. لارنس لاکهارت، مورخ انگلیسی، داستان قتل نادرشاه رو اینجوری تعریف میکنه: نادر در ماه‌های پایانی عمر خودش در اوج خشونت حکومت میکرد و به تمام سردارانش سوء ظن داشت. توی یکی از شبها اون سردسته اونها رو احضار کرد و گفت من از سرداران خودم راضی نیستم. دستور میدم که فردا صبح تمام اونها رو توقیف و زنجیر کنید و اگر کسی مقاومت کنه بهش رحم نکنید. سرداران که از این تهدید نادر به شدت ترسیده بودند، تصمیم گرفتن که قبل از اون که دیر بشه نادر رو از میون بردارن. اون شب اونها به چادر نادرشاه حمله کردند. ترس به قدری در دل اونها رخنه کرده بود که اکثرشون جرأت ورود به چادر رو نداشتن. فقط
محمد حسن خان قاجار، صالح خان و یه نفر دیگه وارد چادر نادرشاه شدند. نادر با صدای بلندی از خواب بیدار شد و شمشیرش رو کشید، اما پاش به ریسمون چادر گیر کرد و به زمین افتاد. توی همین حالت صالح خان یه ضربه به نادر زد و دستش رو قطع کرد. بعد از اون هم محمد حسن خان قاجار، رئیس ایل قاجار، کار نادر رو تموم کرد و اینجوری زندگی یکی از بزرگترین فرمانروایان تاریخ ایران به پایان رسید. وصیت‌نامه نادرشاه افشار، کسی که ایران رو دوباره به یک امپراتوری تبدیل کرد. کمربند سلطنت برای من نماد خدمت به سرزمینم است. نادرها همیشه در تاریخ ظهور خواهند کرد، اما آنچه مهم است این است که ایران و ایرانی باید همیشه در عظمت و سروری باقی بماند. این آرزوی من در تمام عمرم بوده است. زمانی که من به پا خواستم ایران ویران بود و مردم کشورم در ذلت و بندگی زندگی می کردند، اما سپاه من نماد بزرگی و شجاعت ایرانیان در تاریخ بوده و تنها هدفش حفاظت از میهن و امنیت آن است. لحظه پیروزی برای من وقتی خوشایند است که بتوانم پیران، زنان و کودکان سرزمینم را در آرامش و شادی ببینم. برای سرزمینم هرگز با کلام صحبت نمی کنم، بلکه با قدرت فرزندان این سرزمین آن را به دست می آورم. گاهی اوقات سکوت من دشمن را کیلومترها دور می کند. چه کسی نمی داند که مردان بزرگ از دل کاخهای ویران برای انتقام بیرون می آیند. نداهایی از درونم می گفت برخیز، ایران به تو نیاز دارد و من برخاستم. به یاد داشته باشید که حفظ سلطنت به داشتن عصای سلطنت نیست، بلکه بهترین و واقعی ترین حافظان آن دوستان وفادار هستند. این وفا را نمیتوان به زور به دست آورد، زیرا وفا نتیجه نیکی است. اگر میخواهید به دشمنان زیان برسانید، به دوستان خود نیکی کنید. به افتخار فاتح بزرگ نادرشاه افشار به کوبلای کو.